چیزی چینده برام. آره داداش دمت گرم، واقعا ما توقع نداشتیم یه شب به جا دادیم. چه صبحونه خفن، چه میزی چیدی؟ نداری دم خودت، یا از سوپر سر کوچه گرفتم زدم به حسابت. فقط شد 1200 بدی منو بدقول نکنی جلوی یارو. شیکو خوبم بده. فقط من لباسامو دادم خوشویی سر کوچه، گفت 3 روز دیگه حاضر میشه. اگه آیفون رو زد بدین خودم که خودم حساب کنم دیگه، اذیت نشین شما. من علی این مگه قراره اینجا بمونه؟ نمیدونم، بیا بریم اون بریده کار دارم. بازش نیست سنش بذاره چی؟ بیا بریم کار دارم. آقای مشاور من اسمتونم نمیدونم، من یه لحظه با همسرم میرم اونجا کارش دارم، زود میاد. ببخشید البته زشت نباشه. راحت باشه. فقط داداش قبل از اینکه برم این آب پرتقال میریزی تو شیر، اسهال شدید میشه. حتا من بهتر چون میرم دستشوی یا گلو زور میزه، خیلی سختمه، یبوست شدید دارم. برو خب میگم این اگه اینجا بخواد اونتر الان میفهمه. باش میگم این اگه بخواد اینجا بمونه آرومتر. اون مهمون میفهمه، خیلی آرومه، من نمیفهمم. بذار بالاتر. میگم این اگه بخواد اینجا بمونه ما چیکار کنی؟ بیخود کرده اینجا به آرومتر میفهمه. میگم بیخود کرده آرومتر میفهمه دیگه، من نمیفهمم. آها میگم بیخود کرده بخواد اینجا بمونه، مگه دست خودش؟ من نمیذارم. چه جوری نمیذاری؟ هر چی میکشم زیر سر توئه. چرا زیر سر من؟ دیشب اینجا صاعقه زد، رعد و برق زد، دلت سوخت، گفتی نگهش داریم دیگه. به من چه؟ الان چی کار کنیم؟ به من بگو. نمیدونم. آها فهمیدم چی کار کنیم. چیکار کنیم؟ بریم بیرون بشته بود دیگه. داداش یه لحظه میشه تلفن رو قطع کنی؟ اول تو قطع کن. تو موشم نون تو خدافظ خدا. جانم هول شدم، چی باید بهش میگفتم؟ بهش بگو که ما داریم میریم مسافرت. آخ ما اصلا حواسمون نبود داریم میریم مسافرت. سوغاتی فقط یادت نره دیگه، دمت گرم. سوغاتی میام. بهش بگو که میخوایم درا رو قفل بکنیم. ببین این توری که ما داریم میریم کامبوج 3 روز 7 شبه، بعد درا رو قفل کنیم. میخوام بریم طولانیه دیگه، ببخشید دیگه. پستکلی در رو قفل کنی، خوشویی لباس من میره پنجره بگیرم، بعد در بگیرم دیگه، قفل چی کنی؟ میخوای آب بیارم بریزم پشتتون داریم میریم؟ نه نمیخواد اصلا. هر چی فکر میکنم اینم که مسافرت کنسل، من اصلا به دلم افتاده که اصلا این مسافرت رو نریم، یه ذره حالم بده. بیا بریم تو اتاق کارت دارم. داری این پلی استیشن بازی میکنی؟ نمیزن منم باید بازی میکنم که بیا. حال کردی گل خوردی؟ حال کردی؟ اسکل اصلا این دسته خاموشه، بازی یه نفر از اصلا بازی نیستی. همین دیگه بازی نیستم، گل خوردی میام تو بازی اون چه بازی کردم؟ بهش بگو دیگه. راستی دوست از اسمت هم نمیدونم، مشاوره گرامی. ما یکی از دوست صمیمی دیدیم به یک آقایی سرپناه دادم، بعد این آقایی که سرپناه گرفته از خونه نمیره بیرون، اینه هر کاری میکنن. اینه باید چی کار کنن؟ محل رو ترک کنن. اونی که سرپناه گرفته؟ نه صاحب خونه. ببین الان یه دونه از دوستا من یه ماه اومده خونه، هم بیرون نمیره، من اومدم بیرون. بخواد این از نظر هنجارهای اجتماعی روانپزشکی بخوای حساب کنی، اون که اومده تو خونه سرپناه نداره، یهو عصبی میشه، یهو یه کاری دستش میده. همین چند وقت پیش روزنامه نوشته بود یه خانم و آقا زن و شوهر جوون به یه آقایی که سرپناه نشده زیر بارون بوده جا داده بودن، بعد میخواستن زوری بیرونش کنن، اون با یه ضربه چاقو جفتشونو کشته بود. چی؟ با یه ضربه جفتشون کشته؟ زده اون تو قلب مرده، زنه ترس سکته کرد. آه چیز راحت بشین، شاید بشین. آقا مشابه گوشی تو اومر بود، یه پیامک اومر ما ناخواسته بود، آقای پیامک رو پوندیم و فکر کنم باید بریم. پدرتون اینم که خیلی استرس داره، خبر رو داشتم. این بزن یه جور دیگه بهتون بگم، این چطور هست که در خونه همه میخوابه؟ پس کنید در حیات خونتون باز بوده، وارد خونه میشه گوشه ی حیات، پدرتون میبینه و زانو میزنه به پدر، میگه بپرون، که پدر قبول نمی کنه شطوره میپره روش. و شما ادنا لله و ادنا الهی راجع پدرتون از لازم چفشیش. چی شده؟ پدرتون از دست بگیرم. آخه خدا رحمت کنه. مرد نشدی؟ نه این شطوره نمیدونم هفته پیش پرید رو عموم، دو هفته پیش پرید رو پسرم، نمیدونم از چی خورده قفلی زده این میپر رو خانواده ما. خدا بیامرزه، فاتحه یادتون نره. این فکرم دیگه هیچ کارش نمیشه کردی، نمیره، موندنیه فکر کنم، موندنیه. خدا بیامرزه، خدا بیامرزتش. بچه ها دمتون گرم، من رفتم دیگه، خدافظ.
داری میری؟ آره دیگه. واقعا داری میری؟ آره دیگه، چرا نرم؟ فقط تنها چیزی که میخوام بگم حلال کنین، مخصوصا تو حلال کن. حلال چی دادش تو؟ ببخشید اگه بهت بد گذشت، این چند وقت اذیت شدی، خیلی چاکرتا. با چی داری میگی حلال کن؟ واسه مایو گفتم، مایو تو برداشتم، بعد من بدون اجازه عادت نرم چیزی بردارم. با این پسر روبرویی داریم میریم استخ، حلال کنین دیگه. حلال کن، من دوست دارم بدون اجازه بردارم. این کولرم خاموش کردم، از استخ میام سردم نشه، موام خیس میچام، تو یخچال اون قزلرم بپزم، بعد استخ گوشتم میشه بخورم. خدافظ، میبینمتون. یه پنجره با یه قفص، یه هنجره بی هم نفس.